باهات صحبت کنم. همون موقع که این نقاشی رو کشیدی و من واقعا خوشحال شدم. عزیزم آذین جان، نمیدونم کجای ایران هستی، امیدوارم هر جا هستی سلامت باشی، شاد باشی، خوشبخت باشی، با حال خوب زندگی کنی و بدون که من قلباً خیلی دوستت دارم و خیلی خوشحالم که این یادگاری رو ازت دارم. من میدونم کجا هستن. خانم آذین پوررسول رو تشویق کنید تشریف بیارن رو صحنه.